بعضی از آدم‌ها زندگی تو رو نابود نمی‌کنن چون از تو متنفرن، بلکه چون بیش از حد به تو نزدیکن. همه ما از دشمن می‌ترسیم، از آدمی که پشت سرمون حرف میزنه، از آدمی که به ما آسیب میزنه. اما واقعیت اینه که بیشتر زخم‌های عمیق زندگی رو دشمنا ایجاد نمی‌کنن، بلکه نزدیکترین آدم‌ها ایجاد می‌کنن. چرا؟ چون فقط آدم‌های نزدیک هستن که به ذهن تو دسترسی دارن. فقط اونا میتونن روی اعتماد به نفس تو اثر بذارن. فقط اونا میتونن باعث بشن خودت رو زیر سوال ببری. و بدترین قسمت ماجرا اینجاست. خیلی وقتها حتی متوجه نمیشی. فرض کن هر روز کسی به تو بگه من فقط صلاح تو رو میخوام. اما همزمان رویاهات رو مسخره کنه. تصمیمهات رو کوچیک بشماره. اعتماد به نفست رو کم کنه و باعث بشه مدام به خودت شک کنی. اون ممکنه ادعا کنی که دوستت داره، اما نتیجه رفتارش چیه؟ تو هر روز ضعیف‌تر میشی. بعضی آدم‌ها برای رشد کردن به تو کمک نمی‌کنن. اونها فقط کمک میکنن به خودت وابسته نباشی. کمک میکنن برای هر تصمیمی تایید اونها رو بخوای. کمک میکنن بدون نظر اونها احساس ناتوانی کنی و این یکی از خطرناکترین شکل‌های کنترله، چون زندانش دیوار نداره. یک سوال از خودت بپرس. وقتی کنار بعضی آدم‌ها هستی، بعد از گفتگو احساس قوی‌تر شدن می‌کنی یا ضعیف‌تر؟ انرژی بیشتری داری یا کمتر؟ به خودت بیشتر اعتماد داری یا کمتر؟ این سوال ساده گاهی حقیقت یک رابطه رو آشکار میکنه. روانشناسا میگن مغز انسان کم کم شبیه محیط اطرافش میشه. اگه مدام در کنار آدم‌هایی باشی که تو رو کوچیک میکنن، بعد از مدتی خودت هم باور میکنی کوچیک هستی. اگه مدام در کنار آدم‌هایی باشی که تو رو ناتوان نشون میدن، بعد از مدتی واقعا احساس ناتوانی میکنی. برای همین خطرناکترین آدم زندگی تو لزوماً دشمن تو نیست. ممکنه دوستی باشه که همیشه ناامیدت میکنه. ممکنه عضوی از خانواده باشه. ممکنه شریکی باشه که هر روز کمی از اعتماد به نفست رو میگیره. نه با فریاد، نه با دعوا، بلکه قطره قطره. و نکته عجیب اینجاست. بعضی از این آدم‌ها حتی قصد بدی ندارن، اما نتیجه رفتارشون همچنان مخربه. چون نیت خوب اثر بد رو از بین نمیبره. اگه میخوای زندگیت تغییر کنه، گاهی لازم نیست آدم جدیدی وارد زندگیت بشه. گاهی فقط باید تشخیص بدی چه کسی نباید انقدر به ذهن تو نزدیک باشه. چون آرامش انسان بیشتر از اون که توسط دشمنانش نابود بشه، توسط آدم‌هایی نابود میشه که اجازه داده بیش از حد به اون نزدیک بشن.